سلام، من نیلوفرم، به کانال من خوش اومدید. امروز اومدم با اپیزود 4 ایلاستریتور برای طراحهای لباس و میخوایم با هم دیگه شلوار رو بکشیم. قبل از اینکه بریم ایلاستریتور رو باز کنیم و ویدیو رو شروع بکنیم، ازتون میخوام که لطفا سابسکرایب کنیم، زنگوله رو هم روشن کنید و بریم. طبق معمول با استارت فایلمون شروع میکنیم. فایلو که باز کردیم، تمپلیتمون قفله، لایه جدید باز میکنیم و مینویسیم پنس. میایم یه دونه زوم میکنیم اول از همه اینجا، یه دونه گاید میاریم میندازیم این وسط و حالا میتونیم شروع بکنیم. پی رو میزنیم از این خط. من میخوام که شلوارم فاق بلند باشه، میام تا اینجا، شیفت رو میگیرم که صاف بره اینجا و روی خشتک تمامش میکنم. وی رو میزنم میام بیرون، رپن کلیک راست، انکر پوینت هم رو برمیدارم، اینو میام اینجا. حالا این که چه شکلی باشه رو با این هندل ها میتونیم که خیلی تر تمیز درش بیاریم، هر جوری که دوست داریم، حتی اگه بخوایم شلوارمون خمره‌ای باشه. حالا من الان میخوام فقط یه چیز خیلی ساده ای باشه. وسط رو هم یک کوچولو به سمت داخل میدیم برای اینکه بهتر معلوم بشه. اینم بیاد اینجا. خب من میخوام این شلوارمون یه خط اتو هم داشته باشه. پس میام چیکار میکنم؟ میام اینجا کلیک راست میکنم، این پنی که اد میکنه، یعنی کنارش رو به علاوه دارم برمیدارم، این وسط یعنی نقطه میذارم و با اروکی میدمش یه ریزه. فعلا همین شکلی پایین با این بالا پایین های روی کیبوردم. خب اینو سلکت میکنین، دیو میزنم که مطمئن شم روی دیفالته، البته بود چون میبینیم که فیل داره. او رو میزنم با آلت نقطه وسط و کپی. حالا با وی جفتشون رو سلکت میکنم، کلیک راست، یه بار جوین که بالا رو وصل کرد، یه بار دیگه هم جوین که این نقطه پایین شلوار رو فاق رو وصل کرد. حالا انکر پوینت رو باز برمیداریم، کمر رو میخوام یه ریزه بدمش پایین، این کرو داشته باشه، یه ریزه طبیعی تر و قشنگ تر میشه. حالا وی رو میزنم بیرون، کلیک میکنم، میخوام خط کمر رو بندازم، ایو میزنم، این خط رو انتخاب میکنم، کنترل سی کنترل اف، یعنی پیست این فرانت، یه ریزه با اروکیام میارمش پایین، ای رو میزنم، زوم میکنم، بیرون کلیک میکنم، یه دونه اول اینو وصل میکنم، یه دونه هم اینو بس میکنم، همین جایی که این خط صورتیه میاد. پیو میزنم، یه دونه این خط وسط رو میخوایم، ویو میزنم که بیاد بیرون و اینجا هم یه خطی میذاریم که معلوم بشه اینجا مثلا فاق شلواره و یه ریزه حجم داره. با پی یه دونه نقطه اینجا میذارم، یه دونه اینجا میذارم، یه ریزه میکشمش. فعلا ایو میزنم، زوم میکنم، من میگم این نقطه اینجا، اینم این شکلی. بعد اگر نگاه کنیم این الان فیل داره، من میخوام که این فیلش رو خاموش کنم و میرم روی استروکم پروفایل اینو شکلی میکنم و یه ریزه باریکش میکنم. آن زومت کنیم ببینیم جاش درسته یا چی. خیلی هم عالی. برای جیب من پی رو میزنم، یعنی اینجا یه دونه اینجا، وی رو بزنم که ولش کنه، با انکر پوینت یه کوچولو کروش میکنم. حالا میخوام جای دوختش رو بذارم روی خط، یعنی کلیک میکنم، میخوام یه جور دیگه این دفعه دوخت رو بذارم که یه چیز جدیدی یاد بگیرم. من تو استروک میام خط رو میکنم مثلا دو، اپش رو روی این میذارم و حواسم هست که فیل نداشته باشه. حالا این که سلکته، میرم تو آبجکت، میرم پث اوتلاین استروک، ببینید
حالا اینو سلکت میکنم، دی رو میزنم، این تبدیلش کرده به یه شیپی. ای رو میزنم، بی رو اول کلیک میکنم، اینجا اینو نمیخوام و این رو بذاریم واسه اینکه مطمئن شم اونو فقط میگیره، اینو آیزوله بیرون سلکت میکنم، اینو هم نمیخوام. خب میبینیم این چه شکلی شد، الان درست میشه. ویو میزنم، این رو میام استیچش میکنم بدون فیل و دابل کلیک میکنم بیاد بیرون، اینو هم بدون فیل میکنم و این یه تیکه زده بیرون. میبینید سلکت میکنم، شیفت و ام آلتو میگیرم، میگم اینو نمیخوام و تمام. حالا گروپش میکنم این دوتا رو، کنترل جی و رفلکتشو میکنم. او رو میزنم با آپشن یا آلت وسط رو و کپی. خب اینم از جیبه. حالا میخوایم اینجا جای این زیپر رو بذاریم. دوباره پیو میزنم، میام اینجا اینجا اینجا. ویو میزنم، اینو میکنم استیچ بدون فیل. ای رو میزنم، روی این که بزنی اینجا میتونیم کروش کنیم. این هم از این. و حالا واسه روی کمر اینجا یعنی جای دکمه میخوایم دیگه، پیو میزنم. باز همه اینا، خب ویو بزنم، بستگی داره به دیزاینی که خب شما دارین دیگه، یکی اینش مثلا بالاتره یکی پایینتره، واقعا بستگی به دیزاینتون داره. من سعی میکنم روی یه دونه دیزاینی که خیلی ساده است همه اینا رو بگم و بقیهش رو شما خودتون میتونید با چیزایی که یاد گرفتین درست کنید. خب من همیشه دوست دارم که ای رو بزنم، این رو کنترل سی کنترل اف بکنم بیارمش یه ریزه بالا، یعنی جای دوخت دوست دارم هم اینجا بذارم هم اون بالا. الان من اینو این شکلی میکنم، ویو بزنم، میبینی زده بیرون. حالا بذاریم بالایی هم بکنیم، بعد دوباره ایو میزنم بالایی انتخاب میشه، کنترل سی کنترل اف میاد پایین، دوباره استیچش میکنم. من به نظر هرچی جای دوختا بیشتر باشه، البته اگر احتیاج داشته باشه کارتونا، خیلی طبیعی تر جلوه میکنه و خیلی قشنگ تر کار در میاد. همش سلکت میکنم، شیفت و ام رو میزنم، میام جلو، اینو پاک میکنم و این رو پاک میکنم، ای رو میزنم، بیرون کلیک میکنم، اینو وصل میکنم به این، این ور هم همینطور. خب حالا الان میخوایم اون خط اوتوه رو اضافه کنیم. پی رو میزنم، اول ویو میزنم بیرون سلکت میکنم که هیچ خطی سلکت نباشه، پی رو میزنم، از اینجا میام تا حدودن اینجاها، میرم ویو میزنم تو استروک، اول از همه پروفایلشو این شکلی میکنم و یه ریزم باریکش میکنم، به نظرم خوب شد. اینو هم او و با آلت ریفلکتش میکنم. خب واسه یه پشت شلوار این بادی رو سلکت میکنم، کنترل سی کنترل بی یعنی پیست تو بک، حالا که اون سلکت کلیک راست میکنم آیزولیتش میکنم. انکر پوینت هم رو برمیدارم، یه ریزه زوم کنم، این میخوام بیاد یه ریزه بالا و میخوام همش گری باشه. ویو میزنم، دابل کلیک میام بیرون، این هم از این. حالا همه این رو سلکت میکنم، کنترل جی آلتو میگیرم میکشمش این و اون از جلوی شلوار. حالا واسه پشت شلوار، حالا دابل کلیک میکنم، این جیبا رو نمیخوام، اینو نمیخوام، اینا رو جفتش سلکت میکنم، یه ریزه میخوام که کوتاه‌تر به نظر و زوم کنم، این خط رو نمیخوام، اینا همشون باید با
این انکر پوینتمون بره بالا، درسته؟ اول از همه ویو میزنم، این رو باید پاک بشه، اینی که بکمون بود و دیو میزنم که دیفالت بشه، و حالا با انکر پوینت این رو میبرم پیش این، اینو هم میبرمش یه ریزه بالا، این هم همینطور، ای رو میزنم بیرون، یعنی کلیک میکنم میاد اینجا. خب یعنی جیب اینجا میخوایم که فکر کنیم اینطوری، بذار بیام عقب، ویو میزنم یه کوچولو میارمش پایین، این در جیب رو میذاریم اینجا باشه. واسه این هم آلتو میگیرم، اینو فقط یه ریزه آلتو میگیرم که نقطه وسطش کشیده بشه، یه ریزه بزرگش میکنم، بذاریم اینجوری. هیچ وقت هیچ وقت واسه این پشت شلوار اینجوری خط نذاریم که اینجوری باسر نشون بدیم، اون خیلی زایه است خوده. و میام بیرون همش رو سلکت میکنم، کنترل جی رو دوباره میزنم، و این هم از شلوارمون. خیلی ساده تر بود، خیلی راحت تر بود، ولی خب دیگه باید ببینیم که مثلا چه طرحهایی میخواییم بدین شلوارتون، چه شکلی میخواد باشه، میتونه که خب خیلی متفاوت بشه دیگه. این هم از شلوار. مرسی که تا آخر این ویدیو همراه من بودین، امیدوارم که به دردتون خورده باشه و دوست داشته باشین. کامنت یادتون نره، اگر نظری ایده‌ای دارین راجع به آموزشی که من میدم، راجع به چیزایی که بیشتر دوست دارین یاد بگیرین، حتما برای من کامنت بذارین. و توی ویدیو بعدی میخوایم بریم سراغ کشیدن دامن. لایک و سابسکرایب هم یادتون نره، و اگر فکر کنین دوستی دارین که ممکنه این ویدیو خوشش بیاد حتما بهش معرفی کنین. تا ویدیو بعدی.